ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار سیوم. داستانی دهقانی توانگر. ده دید در راه در دشت و راغ، به اندازه پیرامنش کشت و باغ. مهی ده پذیره شدش با گروه، بیا راست بزمی با فر و شکوه. برا مهمان داشت با مهتران، پراکنده نزل و علف بیکران. به هر کس چنان هدیه دادن گرفت، کسومان گردی سپهبد شگفت. چو مردی بدو گفت که این دستگاه، شهان را بود بر فزونی و گاه. چون این داد پاسخ که دهقان بکار، چو از کیش شد و از گله مایدار. برو به زیان بگذرد سال 5، بیابد بر از هرچی برداشت رنج. نباشد شگفت از رهی باستان، که از سیم و زر باشد از آستان. توانگر چو من نیست ای در کسی، ندارم کسو چیز دارم بسی. خورم شد همه هرچی دارم بناز، نپایم که گیتی نپاید دراز. توانگر که او را نپوشیش نخورد، چی او و چی درویشی با گرم و درد. همه شادی آن راست کش خواست است، کی را خواست کارش آراست است. بسانی درخت است گردنده دهر، گه زهر بارش گه پای زهر. به چشم سرایت حوری بهیش، به چشم دل از دیو دارد سریشت. یکی خانه آباد هرگز نکرد، که از 10 فزون بر نیاورد گرد. در او هوش دو تن راست چون بینگری، به غم نیست این هر دو را رهبری. یکی آنکه از رای و دانشتهی است، دیگر آنکه با چیز و با فرهی است. مهی ده منم این ده ای در مراست، از ایران پدر مادرم از کجاست. خداوند این کشت ورز و گله، به من شاهی چین کرد این ده یله. مرا شادمان داشت فغفور چین، برو کردم اندر جهان آفرین. سپهدار نیز عرش باشد پسند، زی تاراج ایمن کند وز گزند. هر آن چیش هوا بود سپهدار داد، وز آنجا سپه راند هم بام داد. به منزل سراپرده شد برکشید، ز دهقان یکی نامه اندر رسید. که زینهار شاها بدین مردی پیر، ببخشا و من بنده را دست گیر. کنیزه بودم جنگ ساز از چگیل، فزاینده مهر و رباینده دیل. به مشکوی سروی بهاری سرای، به بزم اندر آوای بلبل سرای. به پیری جوان بودم از ناز او، شده دل به دستان و آواز اوی. برو بر کسی زان سپه شیفت است، ز پنهانش برد است و بفریفت است. جهان پهلوانش گر آرد به دست، فرستم به جایش پرستار 60. اگر یابم از زاد سروی روان، تنی مرده را داده باشی روان. دژم شد جهان پهلوان چون شنید، بسی در سپه جست و نامد پدید. سرای یکی دید کش پرده بود، پسی خیمه اندر نهان کرده بود. بچین هر دو بگریختند خواستند، نهانی چو ره را برآراستند. شد این آگهی ز سپهبد درست، سبک هر دوان را گرفت و بجست.
کنیزک پدید آمدند در کبای، میان بسته چون ریدکان سرای. زره کرده پوشیش به جای حریر، کمر همچو در بسته میجگان چو تیر. دو مشکین کمند از بری گیرد ماه، گره کرده در زیر پر کلاه. مرو را ز صد گونه خوبی و ناز، فرستاد نزدیک به مرد باز. همانجا به درگاه دهقان پیر، ببارید بر بنده باران تیر. سرش را ز تن برد و بردار کرد، تنش را خوری گرگ و کفتار کرد. از آنجا به شهری فغن شور شد، برآسود و از رنجگی دور شد. و بدرود کردند فرستوه شاه، در آن هفته بود با نریمان برا. همان روز کامد سپهبد فراز، وی آمد هم از راه ز شهر باز. ز نزل و علف هرچی بودش توان، بیاراست و آمد بر پهلوان. بسی هدیه های نوایینش داد، همیدون یکی گاوی زرینش داد. نگارش ز یاقوت و در خوشاب، درونش بیاگنده از مشک ناب. ز نو ارغوان و سپرغم به بر، یکی افسرش برنهاده به سر. بدو گفت داریم ما هر کسی، در این گاو ماروای فرخ بسی. ورا سال گیریم از اختر به فال، بدو فرخت باد گوییم سال. به زرش چنان کو نکاهد ز رنگ، مکاه و مسای از فراوان درنگ. به گوهرش باد گرامی چدوی، بدین بوی گیتی ز تو مشک بوی. بدین سان سپرغم چو آن ارغمان، سرت سبز و رخ لعل و بختت جوان. پذیرفت از او پهلوانی سترگ، بر آن فال برخاست بزمی بزرگ. 3 روز از می ناب برداشت بحر، به روز 4 بیامد به شهر. همه کو و بازار گشتن گرفت، به هر جای بتخانه بود شگفت. یکی بتکده دید ساده ز سنگ، 40 ناخوشه هر یک از بیر رنگ. به هر ناخوشه بر 40 لاد نیز، ز جزع و رخام و ز هر گونه چیز. در او گنبد آبنوسی بلند، ز گوهر نگاری وی از زر بند. چراغ فروزنده گردش 1000، به آلت هم از سیم و بوسد نگار. ستون میانش در از لاژورد، خروس برو کرد از زر زرد. ز هر سو در آن گنبد آبنوس، زدی هر زمان یک خروش از خروس. چو مردی چراغ شدی او فراز، به منقار برافروختی زود باز. یکی حوض زیری ستون از رخام، برش بسته دوکانی از سیم خام. بتی بر وی از سنگ بنشاسته، به پیرایه و افسر آراسته. به پیکر چو مرد نشسته به جای، سرافراخته گرد کردی 2 پای. شمن گردی وی خیل از چینیان، سترده زنخ پاک و بسته میان. دویدند ز پهلوان هر کی بود، جدا هر کسش نو پرستش نمود. در آن انجمن دید پیر کهن، بپرسیدش از کاری آن بود سخن. و پاسخ چنان گفت پیر آن زمان، که هست این خدای آمده ز آسمان. به دل هرچی داریم کام و هوا، چو خواهیم از او زود گردد روا. برآورد گرشاسپ از خشم جوش، چنین گفت که ای گمرهی تیره هوش. یکی ناتوان چون بود کردگار، نه گویا نه بینا نه دانا بکار. خدای جهان کیرگار است و بس، که بر ما توانا جز او نیست کس. یکی کس سپهری روان تا به خاک، جهان یکسر او آفریده است پاک. نه چون کرد رنج آمدش زو به چیز، نگر برگیرد رنج آیدش نیز.
به یک بنده بیدهد سراسر جهان، ندارد به کاهیش زمانی جهان. بدان تا بداند دل راه جوی، که ارجه ندارد جهان پیش اوی. رهی بت پرستی هم از چیز خواست، که از مرگ چون گشت با خاک راست. به شاگردیش هر که دل شاد بود، دل و دانش و دینش آباد بود. چنان پیکر را نهادند پیش، پرستیدنش ره گرفتند و کش. کنون نیز هر جا که شاه بود، دیگر دانشی پیشگاهی بود. چو میرد بت را به هم چهر اوی، پرستیش کنند از پی مهر اوی. ز دوزخ ندان جاویدان رستگار، کسی را که این باشدش کردگار. دیگر ره شمن گفت که ای نیک نام، خدای تو چند است و دینش کدام. چون این داد پاسخ که پیدا و راز، یک است ایزدی داوری بی نیاز. سپهر او برآورد و این اختران، همو ساخت بنیاد این گوهران. تن و جان ما را به هم یار کرد، خرد را بدین هر دو سالار کرد. گوا کرد بر بنده گوینده راست، دو گیتی برو مریک بیگواست. چو از پادشاهیش یاد آیدت، دیگر پادشاهی به باد آیدت. رهی دینشان است کز هر گناه، بیتابی و فرمانش داری نگاه. به هستیش خست و شوی از نخوست، یکیش از آن پس بدانی درست. به پیغمبرش بگروی هر کی هست، نیاویزی از شاخ بیداد دست. بدانی که انگیزش است و شمار، همیدون به پولی چنیود گذار. اینانی سخن هر کسی کو بتافت، سری رشته پاسخش کس نیافت. بماندند خیره دل از پیش اوی، گرفتند بسیار کس کیش اوی. آمدن فغفور به جنگ نریمان. سوی لشکرش پهلوان رفت باز، به پیکار فغفور بر کرد ساز. و آن سو سپه را چو فغفور شاه، فرستاد ز پهلوان کینه خواه. به دربر همیشه هزاران هزار، سپه داشت گردان خنجر گذار. 1160 شه پیش اوی، بودند از سپاهش همه خویش اوی. از او 400 را به پرده سرای، زدندی همه طبل و زرینه نای. بودش رسم هر روز فرش دیگر، ز شاهانه دیبای چینی بزر. یکی دست زیبای او جامه نیز، یکی خوب دوشیزه دلبر کنیز. بود از شهرها 365، ز گردش سراسر چو آگنده گنج. خراج یک شهر هر بامداد، رسیدی بدو از ره رسم و داد. هر آن کار و رای که انداختی، بگفتی ستاره شمر ساختی. بخوان برش هر روز چون 100,000، بودی مرد در بزم هم زین شمار. به جایی که رفتی برون با سپاه، برزم اربه بزم
اربه نرخچیرگاه. ز خویشان و از ویژگان 7 کس، بودندی ز پیرامنش پیش و پس. چنان یکسر از جامه و اسب و ساز، بدان تا کس از بون نداندش باز. بودش کوشک یکسر از آبنوس، بدان کوشک از زره 70 هوس. چو از شب شدی روی گیتی دیژم، مران طبلها را زدندی به هم. همه شهر از آواز آن سر به سر، کز از خانه ها شب نرفتی به در. که هر سو کسی شاه بشتافتی، بکشتی روان هر کی را یافتی. بر رزم نریمان چو شد کار سخت، دری گنج بگشاد و بربست رخت. هیونان بختی 16,000، به هم ساخت با آلتی کارزار. 40 گاوی گردون ز زر بار کرد، 200 دیگر از دیبه انبار کرد. بفرمود تا هر که در کشورش، شه بود با لشکر آمد برش. ببستند بر پیل صندوق و هوس، ز گرد آبگون چرخ گشت آبنوس. سپاه فراز آمد از چین ستان، بر رزم از یلان هر یک کین ستان. نه از مرگشان باک، نه از تیغ تیز، نه از آب و بیم و نه از آتش گریز. به مردی یگانه به کوشش گروه، بری زخم سندان بری حمله کوه. به دل شیری تند و به تن پیلی مست، به کین برق تیز و به تیر ابر دست. فزون زبرشان ناوک انداختن، هم از بادشان تیزتر تاختن. بود اسپ از گیا بیش و از ریگ مرد، از اختر سپاهش بود از چرخ گرد. ز رنگین سپرها در و دشت و راغ، چنان گشت کز گیل به نوروز باغ. ز هر پیکر بود چندان درفش، که از سایه شد روز تابان بنفش. یکی نیستان بود پر پیل و کرگ، ز نیزه نیش پاک و از تیغ برگ. ز پیروزه تخت به زر کرده بند، نهادند بر 4 پیلی بلند. بر آن تخت بنشست فغفور شاه، زبر چتر و بر سر ز گوهر کلاه. فرازش درفش درفشان چو شید، و پیکر ترازیده پیلی سپید. سرش طغری و تنش یک سر ز زر، ز یاقوت چشم از زبرجدش بر. بوته بودش از زر و گوهر نگار، فراوان برو برده لولو بکار. ببردش که تا گر شود کار سخت، کنچ او گهی رزم پیروز بخت. ز پیش سپه پیل توریست و شست، شده زیر پیشان سری کوه پست. همه پشت پیلان و روین تنن، پر از ناوک انداز و آتش فکن. ز لشکر همی خواست گردی سوار، بدان سان که خیزد ز دریا بخار. ز چندان به 10 روز راهی دراز، بیامد بر ژرف رود فراز. ستاره شمر گفت از آن سوی رود، مرو لشکر آور همی در فرود. که گر کودک زان سوی رود پای، نهد لشکر آواره گردد ز جای. بود از یک سوی راه فغفور شاه، دیگر سو نریمان به یک روزه راه.
شاگه ز فغفور کامد به جنگ، بیاراست لشکر چو شد کار تنگ. به ایرانیان گفت گردان چین، هراسیدند از شما روزی کین. نباید که امشب شبیخون کنند، به کین از شما دشت پرخون کنند. چو آید شب آتش مسوزید کس، نه آواز باید نه بانگی جرس. بوید از کمین دیده بگماشته، زره در بر اسپان بزین داشته. به آذرشن و ارفش و شیرفش، سپرد از دو سو لشکری کینه کش. فرستادشان بر چپ و دست راست، کمین کرد خود هم بدان سون که خواست. چو پوشید شب عاجی گیتی بشیز، پراکند بر سبز مینا پشیز. تو گفتی که بر تخت پیروزه پوش، گوهر ریخت هندوی گوهر فروش. زی ترکان شه بود فرمان گزار، سپه داشت از جنگیان 30,000. سوی رزم ایرانیان با شتاب، شب خون سگالید و بگذشت عذاب. بیامد به آگاهی شاه چین، کمین کرد و آگه نبود از کمین. سپه دید در خیمه ها به هراس، نه جای طلایه نه آوازی پاس. بزد طبل و تن بر سپه برفکند، خروشی یلان شد به ابری بلند. در آمد ز چپ ارفشی کابلی، سوی راست آذرشنی زابلی. پس اندر نریمان و ایرانیان، گرفتند بدخواه را در میان. شبی قیرگون شد ز گرد سپاه، چو زنگی که پوشد پرندی سیاه. جهان پاک چون تیر دوزخ نمود، درو تیغ چون آتش و شب چو دود. دلیران دشمن به بندی کمند، چو دیوان شبی تیره گردن به بند. ز ترکان نرستند جز اندکی، نشد باز جای از 200شان یکی. چو از دامن ژرف دریای کار، سپیده برآمد چو سیمین بخار. گیاهی بود از خون تبر خون شده، دلی خار زیری تبر خون شده. گریزندگان نزد فغفور باز، رسیدند با رنج و گرم و گداز. ستاره شمر شد غمی زان شتاب، که لشکر گذر کرد ناگه ز آب. بدانست کافتاد خواهد شکست، سبک نزد شه رفت زیج به دست. بدو گفت بر تیغ این کوه یکی، شوم بینگرم راز چرخندکی. بدین چاره بگریخت شد ناپدید، دیگر تا شهید چین بود او را ندید. و دومی گریزندگان بر دمان، بیامد نریمان همان در زمان. دو ره گور بودش 16,000، برآراست از گرد ره کارزار. ببود تند فغفور هم در شتاب، بیامد به پیکار از این سوی آب. دو لشکر رده ساختن از دو روی، جهان گشت پرگرد و پرخاش جوی. غوی طبل با مهره بر شد به هم، ز شیپور از نای برخاست دم. بپوشید پهنای خامون ز مرد، ببود خشک دریای گردون ز گرد. ز پیکان دل و چشم کیوان فگار، زمین آنکی از بر بود از زیر شد. جهان را دل از خویشتن سیر شد. چه بس گونه گونه درفشی سپاه، بهاریست گفتی همه رزمگاه. ز تیغ اندرون برق و باران ز تیر، ز گرد ابری تیره ز خون آبگیر. چنان رودی خون بود که بر کوه و دشت، سوار آشناوار بر خون گذشت. ز پس نعل پاشیده بر دشت کین، زره داشت پوشیده گفتی زمین. سواران بر کین گردن افراخته،
یلان نیزه بر نیزه انداخته، ز کوه تا کوه از گرد پیوسته میغ، ز کشور به کشور چکاچاک تیغ. سنان را دلی زنده زندان شده، به امیدها مرگ خندان شده. ز خون پرنداوران پشت پیل، چو شنگرف پاشیده بر کوه نیل. همه تابی شد خور پس تیغ کوه، بدین گونه شد رزم هر دو گروه. چو موج درفشان فرو برد سر، پراکنده بر روی دریا گوهر. نمود از سر کوه خمیده ماه، چو از زر زین بر سیاه اسپ شاه. فرو هیشت شب دامن از روی جنگ، ببستند راه شب خون به پیل. طلایه پراکنده شد بر 2 میل. ز بس کز دو رو آتش افروختند، شب تیره را دیده بردوختند. همه هر کسی مردمی خویش جوست، یکی کشته برد و یکی مرده شست. چو روز از جهان کارسازی گرفت، دمید آتشی زر گدازی گرفت. سپیده دمش گشت و کوره سپیر، هوا بوته زر گدازیده مهر. دیگر باره هر دو سپه ساخته، کشیده از صف و تیغی خیشت آخته. ز پولاد 10 میل دیوار بود، بدو بر ز خیشت و سنان خار بود. زمین پاک جنبان از آشوب و شور، زمان خیره از نعره خنگ و بور. چو باغی بهار از کران تا کران، چو زلف بتان شاخ منجوق باد. گهش برنوشت و گهش برکشاد، تو گفتی که هر یک عروس است مست. نوان و آستین‌ها فشانان به دست، گرفتند رزم گران هم گروه. هوا گرد چون قیر شد کوه کوه، چنان کشته بر هر سویم بار گشت. که هر جا که بود دشت دیوار گشت. ز بس نعره هر کوه نیمه بکاست، به هر کشور از خود 200 چشمه خواست. زمانه شب و تیغ مهتاب شد، دل مرد چشم و سنان خواب شد. برافروخت از نعل اسپان گیا، بگردید بر کوه ز خون آسیا. بغرید طبل و بدرید کوه، زمین گشت تار و زمان شد ستوه. بجوشید گردون بپوشید ماه، بشورید قلب و بجنبید شاه. یلان را جگر بود ز کین تافته، شده بانگ سست و لبان کافته. ز زر سوده تیغ و ز کین زیر ترگ، ز تن جان ستوه و ز جان سیر مرگ. همه کوه درع و همه دشت نل، دل خور کبود و رخ ماه لل. درفش فراز مه افراخته، درفش به خاک اندر انداخته. ز بس خشت گردان پیکار ساز، شده پیل چو در نیستان گراز. به قلب اندر ایستاده فغفور چین، به گردان لشکر همی گفتین. به هر کو فکندی یکی کینه خواه، همی زر بدادی به ترگ و کلاه. در ایمان چپ و راست اندر نبرد، همی تاخت بر گرد گردان چو گرد. زمین گفتی از وی بگردد خمی، سمندش جهان برنوردد همی. از اسبش همه دشت آوردگاه، زناورد بود چرخ و از نعل ماه. به تیغ از یکی تابی پرداختی، به نیزه سرش به مه انداختی. به کین پاش نخیز کرده سمند، بری قلب شد با کمان و کمند. بیفکند 10 پیل و 300 سوار، سوی شاه چین حمله بود ابروارد. سوارانش را یکسر آواره کرد، درفشش به نیزه همه پاره کرد. شد افکنده چندان ز گردان چین، که بیش از گیا کشته شد بر زمین. ز بس جان که از مرگ پالوده شد، تنش سست و چنگال فرسوده شد.
ز کشته چی گویم بر آن کس که زیست، ببخشید چرخ و ستاره گریست. گریزان ز پس راه برداشتند، پدر بود که خسته پسر را به پای، سپردی همه چشم و ماندی بجای. زره دار بعد کستنی خیش پوست، همه کند و پین داشتی درعی اوست. تنش بینگریدی که بر پای هست، به سر دست بردی که بر جای هست. چو دل جستی از تن سنان یافتی، پر از ناوک تیردان یافتی. دم خون چو رودی مهین هین گرفت، ز غم چهره شاه چین چین گرفت. بتش را که آورده بود پیش باز، به صد لابه هرگاه بردی نماز. همه خواست پیروزی اندر نبرد، نبود هیچ سودش فزون لابه کرد. چو لشکرش بگریخت او نیز تفت، در اسپ نبرد آمد از پیل رفت. به چندان شد و هرچی باید بکار، بیاراست از ساز جنگ و حصار. ز ترکان ز 100 مرد 10 رسته بود، وزان 10 که بود رسته 9 خسته بود. همه کوه و غار و در و دشت و تیغ، بود افکنده ترگ و سر و دست و تیغ. مرافکنده را گور دل کرد پاش، گریزنده را گول گفتی که باش. سراپنده و خیمه و ساز جنگ، همان جوشن و ترکش و نیم لنگ. بت و تخت فغفور و پیلان رمه، گرفتند گردان ایران همه. چونین است بخشی سپهری روان، یکی زو توانا دیگر ناتوان. یکی جفت تخته یکی جفت تخت، یکی تیره روز و یکی نیک بخت. جهان رازی تو خوی بد راز نیست، همه گویدت گرچ آواز نیست. نهان با تو 100 گونه رنگ آورد، زبون گیردت گر به جنگ آورد. بخاری کشد چون به مهرت ببست، به پای افکند چون کشیدت به دست. چو میشت دهد پوشش و خورد و ساز، پس آنگه چو گرگان بدرد باز. از آهوش تا بیشتر آگهیم، به مهرش درون بیشتر گمرهیم. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 3